من فرح پهلوی در زمان پیری و بیماری هستم و به دلیل حساسیت دارویی در بیمارستان بستریم. شاید فرصت کمی داشته باشم. به همین دلیل میخواهم وصیت‌نامه و پیامی رو به مردم ایران برسونم. پیامی که قلب هر ایرانی رو در اندوه زیاد فرو میبره. شهبانو فرح آنقدر عاشق ایران و مردمان ایرانه که در هیچ صورت نمیتونه محبت و عشق خودشو با تمام بی‌وفایی هایی که دید دریغ کنه. ایشون در بستر بیماری هستن و متنی رو با عنوان وصیت‌نامه اعلام کردن که قلب دوستدارانشون رو به درد میاره. ایشون اعلام کردن من عاشق کشورم ایرانم. سالهاست که آرزو دارم به کشورم برگردم و باری دیگر در کوچه پس کوچه های نیاوران قدم بزنم. دلم میخواهد در دل جمعیت بروم و در بین مردم باشم. از حالشان خبردار بشم و از نزدیک با مردم ارتباط بگیرم. من آرزو دارم بوی مهر و محبت رو تو اون کوچه ها حس کنم. درسته که در آمریکا، اروپا همه چیز خیلی زیباتر و پیشرفته تره. شاید امکانات اینجا از داخل ایران بیشتر باشه. اما اینجا خانه ما نیست. میخوام منفی باشم ولی بی اختیار باید بگم که به فکر همین حنانم هستم. اگر اینجا بهشت هم باشه، ما نباید فراموش کنیم که خانه ما ایرانی ها ایران عزیزم هست. شاید خیلی جالب باشه که بدونید وقتی علیه ما شعار میدادن و سنگ‌هایی رو به داخل کاخ پرتاب می‌کردند، من چند تا از اون سنگ‌ها رو از خدمتکاران گرفتم و به یادگار با خود آوردم. شاید باورتون نشه، اما با هر کدوم از شعارها انگار که قسمتی از بدنم فلج می‌شد. حاضر بودم هر کاری کنم تا این شعارها قطع شوند و به گوش بچه‌ها و پادشاه نرسه. من آرزو دارم در خاک پاک خودم دفن بشم. جایی که در اونجا متولد شدم، عاشق شدم و فرزندانم به دنیا آوردم. اونجا خاک منه. من و همسرم هر روز و هر لحظه به ایران و ایرانی بودنمون افتخار می‌کردیم. ما آرزو داشتیم ایران رو آباد کنیم. یکی از برنامه‌های اصلی من رفاه زنان سرزمینم بود. در بسیاری از سفرها به مناطق محروم ایران از بانوان با تجربه چیزای بسیار زیادی یاد گرفتم و می‌دیدم که اونا چقدر در سعی تلاش هستن و در زندگی شوهر و فرزنداشون تأثیر بسیار زیادی داشتن. اما زحمات و فداکاری‌های اونا نادیده گرفته می‌شد. به همین خاطر برنامه‌های زیادی در سر داشتم. ما می‌خواستیم تبادل فرهنگی داشته باشیم تا زنان و مردان ایرانی در نقاط دورافتاده و محروم از این موارد استفاده‌های مثبتی داشته باشند. و همه باید آموزش می‌دیدن و در نظر داشتیم برای زنان خانه‌دار حقوق دائمی واریز شود. می‌خواستم برای آموزش و بهداشت زنان و کودکان برنامه‌های بزرگ و جامعی ایجاد کنم. اما متاسفانه به بنبست رسیدیم. همه چیز از دست رفت. زحمات همه اون سالها برباد رفت. فرهنگ و هنر ایران خیلی مهمه و باید افرادی که حتی عقاید سیاسی مختلف دارن بدونن که هنر برای بودن ایران، زنده موندن ایران و یک پارچه موندن ایرانی است. در نهایت انقلاب شد و بالاجبار آن خاک مقدس رو ترک کردیم. از عجیبترین اتفاقات تو اون روزا این بود که وقتی همسرم میخواست به آمریکا بره، همون آمریکایی‌ها که طرفدارش بودن مانع حضور او شدند. یکی از علل تنفر اصلی آمریکایی از پادشاه این بود که ایشون خالصانه عاشق خاک ایران و مردم ایران بود و هیچ وقت نمیخواست که منافع ایران و ایرانی به خطر بیفته. به همین دلیل بود که اونها به راحتی محمد رضا شاه پهلوی رو کنار گذاشتن. اونها سالها بود که از طرف شاه ایران احساس خطر میکردن و نقشه‌های زیادی برای حذف ایشون کشیدن. حتی دستور دادن به هیچ وجه محمد رضا شاه و خانواده‌اش رو به کشور خودتون راه ندین. و اگه کسی بخواد به شاه ایران کمک کنه یا به کشورش دعوت کنه، ما با اونا به بدترین شکل برخورد میکنیم. در واقع اینجا بود که پادشاه بسیار ضعیف و شوکه شده بود. در اون روزها پادشاه در اوج بیماری و ناراحتی بود. اما این بیماری رو سالها از مردم ایران مخفی کرده بود.
او در همه اون روزهای سخت بازم به فکر خانواده و مردمش بود. اصلاً نمیخواست که ما از لحاظ روحی ضعیف باشیم. البته بعد از اینکه انور سادات با فروتنی و خوشقلبی از ما دعوت کرد به کشورش بریم، در اون لحظه همه چیز تغییر کرد. ما متوجه شدیم که نباید امیدمون رو از دست بدیم. بعد از رفتن به قاهره شرایط همسرم هر روز بدتر شد. اما او تا آخرین ساعت به فکر خانواده‌اش و ایران بود. من میخوام بگم باید همیشه کنار هم باشید و با هم متحد بمونید. شما باید همیشه به کشورتون ایران افتخار کنید. اطمینان داشته باشید که روزی همه حقیقت‌ها برملا خواهد شد. اعلیحضرت آرزویش این بود که ایران را دوباره ببیند، اما هرگز به این آرزو نرسید و از دنیا رفت. او از این جهان رفت، ولی حتی در آن کشوری که به اندازه تمام دنیا می‌پرستید، به اندازه یه آرامگاه هم جایی نداشت. من حالا در زمان پیری و بیماری هستم. میخواهم وصیت خود را اعلام کنم و بگم من هم آرزو داشتم یک بار دیگر کشورم ایران را ببینم. اما حالا که امکانش نیست، دلم میخواهد وصیت کنم که اگر بعد از مرگ این امکان وجود داشت، من را در خاک وطنم دفن کنید. من از نسل 57 دلخورم، اما اونا را سالهاست که بخشیدم. وقتی نسل جدید به سراغ من میان، احساس مادری رو دارم که فرزنداش اونو با بیرحمی از خونه بیرون کردن. اما حالا نوه‌هاش به او عشق می‌ورزن و منتظر او هستن. زمانی که از ایران خارج شدیم برای ما روز عزا بود. همه حس می‌کردیم ما رو دارن از مادر جدا می‌کنن. و اون حس تلخ و بغض سنگین رو هرگز فراموش نمی‌کنم. اگر خداوند به من عمری بدهد، باز به ایران برمیگردم. اما اگر زنده نبودم، مطمئن باشید که پایان شب سیاه سپید است و نور بر تاریکی پیروز خواهد شد و ایران از خاکستر خود برخواهد گشت. خدا نگهدار. روح شاهنشاه ایران شاد و یادش گرامی و آرزوی سلامتی و بازگشت شهبانی ایران به وطنش را خواستاریم. اگر تا الان عضو کانال نشدی، از پایین همین ویدیو کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله کنارش هم فعال کن تا اولین نفری باشی که ویدیوهای بعدی رو میبینی.